احتمال رشد بازار رمزارزها در سال 2023. درود بر شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم احتمال رشد یا زمان احتمالی رشد بازار رمزارزها رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خب بازار رمزارزها تا حالا دو بار رشد خیلی خوب داشته و بعد هم البته اومده پایین و سقوط کرد. ریشه های رشد اخیر بازار رمزارزها رو با هم دیگه بررسی بکنیم، ریشه های سقوطش هم با هم بررسی بکنیم و بعد بهتون بگم که چرا احتمال داره که بازار رمزارزها در سال 2023 یا 2023 رشد بکنه. توی زمان رشد اخیر بازار رمزارزها به ویژه بیت کوین، ما بیت کوین رو به عنوان گادفادر بازار رمزارزها ملاک قرار میدیم. توی رشد اخیر بازار رمزارزها که بیت کوین تا 64,000 دلار رفت، دلایلش خیلی ساده بود. کرونا شده بود، توی خیلی از کشورها لاکداون بود و اصلا اجازه خروج از خونه رو نداشتن، مردم داخل خونه بودن، خونه نشین شده بودن و دولت بین اونها پول و مواد غذایی تقسیم میکرد. این اتفاق که افتاد باعث شد که بخشی از این پوله که امکان خرج کردنش وجود نداشت و بخشی از اون درآمده و پسندازه قبلی بیکار و سرگردون باشن. پولای سرگردون میرن توی سفته بازی. برای کسایی که دوره اقتصاد منو ندیدن، سفته بازی اون بخشی از کاراست که شما در واقع با خرید و فروش و با معامله گری پول میگیرید. به اون میگن سفته بازی. وقتی که پول وارد سفته بازی میشه و حجم پول زیاد باشه، این حجم پول زیاد که به شکل پول‌های سرگردان خودشون نشون میده میتونه باعث رشد یک بازار بشه، باعث تکون خوردن شدید یک بازار بشه. بازار رمزارزها به خاطر رشد فناوری‌ها و رشد در واقع انواع رمزارزها خودش داشت کم کم آماده رشد میشد و زمانی که این پول‌های سرگردان ناشی از کووید اومدن داخل بازار رمزارزها باعث رشد شدیدش شدن. پس یکی از دلایل رشد بازار رمزارزها اینه. دلیل دومش، اونم دلیل جذابیه، دلیل دومش اینه که دولت‌ها سیاست انبساطی پولی و مالی در پیش گرفتن. معمولاً وقتی اقتصاد دچار بحران میشه در زمان جنگ، البته این غیر از ایرانه دیگه، ایران کلاً همیشه شرایطش تو این 40 سال همیشه شرایط بحرانی بوده و همیشه تصمیم گیری‌ها جوری بوده که انگار همیشه در حال جنگ. ولی به صورت کلی توی اقتصادهای دنیا، توی شرایط جنگ، توی شرایط حاد، دولت‌ها سیاست انبساطی مالی و پولی در واقع در پیش می‌گیرن. سیاست انبساطی مالی تا یه حد جواب میده، انبساطی پولی ناشی از اون به وجود میاد تا یه بخش زیادیش، بعضی وقتا هم مستقیما سیاست انبساطی پولی. حالا مفهوم اینا چیه؟ مفهوم اینا اینه که دولت هر جوری که شده با قرض کردن از بانک، با چاپ پول، با هر روشی که میتونه پول بیشتری رو بین مردم تقسیم میکنه. این که بین همه مردم عادلانه تقسیم میشه یا نه، این بماند برای سیاستگزارها و سیاستگزار اقتصادی و مردم که در این مورد اظهار نظر بکنن و تصمیم بگیرن. اما وقتی که این پول وارد بازار میشه، بعد از یه مدتی این پول سرگردان حالا باید بیاد داخل یک بازار. یعنی اوایل کار این پول رو میدن به مردم برای اینکه خرج خورد و خوراک بکنن، برای اینکه بتونن زندگیشون رو بگذرونن، برای اینکه اقتصاد دچار رکود شدید و عمیق نشه. ولی بعد از یک بازه زمانی میبینیم که این وضعیت در واقع انبساطی پولی و مالی خودش رو به شکل مازاد پول و پولهای سرگردان بیشتر نشون میده و باعث رشد بیشتر بازارهایی میشه که حالا به نظر صاحبان اون پول جذاب. در نهایت همه این عوامل دست به دست هم میدن تا رشد خیلی سریع و شدید بشه و بیت کوین تا 64,000 تا میره. من خودم حقیقتا سورپرایز شدم. در سال 2020 توی اردیبهشت هشدار خروج دادم و دیدیم که بیت کوین یه مقدارم رفت بالاتر. خیلی هم بودن که اون موقع به ما گفتن که مثلا تو سواد نداری، بهتر حرف نزنی. ولی خب من تصمیمم رو گرفته بودم، خودم خارج شدم از بازار. روی 60,000 دیگه من کامل خارج شدم از بازار و بعد از اون تا 64,000 تا هم بالا رفت و بعد سقوط کرد. هر چیزی که رشد و هر چیزی که پرواز بلندتر باشه، پایین اومدن شدیدتر خواهد بود و این اتفاق اینجا افتاد. زمانی که این اتفاق افتاد، خیلی خب، بازار دیگه اشباع شده بود از لحاظ خرید، قدرت در واقع خریدار دیگه اونقدری نبود که بازار رو ببره بالا.
کرونا داشت از بین میرفت، تمام عواملی که باعث شده بود این بازار رشد بکنه داشت کم کم از بین میرفت، از جمله کرونا داشت کم رنگ میشد، اون در واقع لاکداون ها و اون خانه نشینی ها داشتن از بین میرفتن و در نهایت سیاست های انبساطی پولی و مالی دولت ها داشت جای خودش رو میداد به سیاست های انقباضی تر، حالا شاید هم انبساطی ولی یه مقدار با شدت کمتر. پس تمام عوامل رشد داشت از بین میرفت، از طرفی رشد بازار خیلی زیاد شده بود و حالا وقتش بود که این بازار بیاد پایین. این بازار شروع کرد به پایین اومدن، همزمان نرخ تورم کشورها هم افزایش پیدا کرد و خود این مسئله باعث شد که در واقع این افت بازار رمزارزها یه مقدار دچار تعلل بشه. آمریکا شروع کرد نرخ بهره رو بالا ببره. در مورد نرخ بهره آمریکا هم بهتون بگیم، وقتی که ما میگیم بیت کوین مثلا فرض کنید 60,000 دلار، یه طرف بیت کوین یه طرف دلار، یعنی اگر ارزش دلار بره بالا بدون اینکه ارزش بیت کوین تغییر کرده باشه، بیت کوین نسبت به دلار ارزون تر میشه. و زمانی که نرخ تورم آمریکا شروع کرد بره بالاتر، اتفاقی که افتاد این بود که دولت فدرال تصمیم گرفت که نرخ بهره رو افزایش بده. وقتی نرخ بهره افزایش پیدا میکنه، بعضی از کسب و کارها میان و گردش مالشون بیشتر سمت بانک ها میبرن. گردش مالی که بیاد سمت بانک ها، بخشی از پول ها هم رسوب میکنه اونجا و میمونه توی بانک ها، بخشی از پول ها که سرگردان بوده، حالا بازار کریپتو هم کاهشی شده، میاد داخل بانک های دلاری قرار میگیره و کم کم یک سودی رو از بانک نصیب خودش میکنه و هدفش این سود هست. و همین مسئله باعث میشه که پول بیشتری از بازارهای دیگه بیرون بیاد و بازارهای دیگه دچار افت بیشتر بشن. در نهایت این افت بیشتر بیت کوین رو رسونده به 16,000 دلار. چند ماه پیش که بیت کوین حدود 23,000 دلار بود، موقعی که بهتون گفتم بیت کوین ممکنه توی نمایشگاه بود، فکر میکنم گفتم بیت کوین ممکنه تا 12,000 دلار هم بیاد، دقیق یادمه که چهره هایی بودن که دهانشون باز شد از تعجب و چشماشون گرد شد و الان بیت کوین میبینیم که تا 16,000 اومده. همچنان احتمال کاهشش وجود داره، نه به شدت قبل ولی وجود داره. منتها چون حالا عوامل کاهشش هم از بین داره میره، پس ما میتونیم امیدوار باشیم که این بازار رشد بکنه. ببینید چقدر قشنگ و اقتصادی داریم با هم بحث میکنیم. دلایل رشد رو بررسی کردیم، دلایل افت رو بررسی کردیم، حالا میخوایم پیش بینی کنیم رشد تازه رو. این رشد تازه زمانی اتفاق میفته که عوامل رکودش از بین بره. احتمال میره توی سال 2023 دیگه نرخ بهره آمریکا با این شدت و حدت افزایش پیدا نکنه. دلیل هم داره. زمانی که یک دولتی میاد و نرخ بهرهشو میبره بالا، پولها از تو دل اقتصاد، علاوه بر اینکه از بازارهای مالی میاد تو بانکها، از تو دل اقتصاد هم خارج میشه و میاد توی بانکها و این باعث رکود بیشتر میشه. رکود بیشتر، بیکاری بیشتر، سرمایه گذاری برای آینده کمتر میشه و در نهایت به جایی میرسه که دولت دیگه نمیتونه از یه حدی بیشتر نرخ بهره رو ببره بالا، چون اقتصاد خیلی متضرر میشه. پس توی چنین شرایطی ما میتونیم انتظار اینو داشته باشیم که دولت آمریکا دیگه نرخ بهره رو با این شدت افزایش نده. و همین مسئله با توجه به اینکه خود در واقع پول هم تورم داره، باعث میشه که بازارهای دیگه یه مقدار تقویت بشن. این یه نکته. هم فراموش نکنم اینه که وقتی پولی میاد داخل بانک به هدف سود میاد دیگه، این نرخ بهره ایه که سال دیگه یا ماهانه یا عمدتا سالانه از بانک دریافت میکنه، این دوباره میاد تو دل اقتصاد و باعث افزایش پایه پولی میشه و خود این تورمزاه. پس نرخ بهره هم تا یه حدی میشه برد بالا و نه بیشتر از اون. از طرفی وقتی رکود توی بازارهای جهانی به وجود بیاد، پولای سرگردان زیادی هستن که حالا دیگه انگیزه کافی برای ورود به سرمایه گذاری های مولد رو ندارن و دیگه سمت تولید نمیرن. این پولای سرگردان کم کم راه خودشون رو دوباره باز میکنن به بازار رمزارزها. پس رکود جهانی هم میتونه دوباره عاملی بشه برای رشد بازار رمزارزها. این رو خاطرتون باشه. و همه این شرایط رو که بررسی میکنیم، متوجه میشیم که دیگه کاهش بیشتری برای بازار رمزارزها نمیشه متصور شد. اینکه کاهش بیشتری نمیشه متصور شد، مثلا اگه 16,000 تا شد 15,000 یا 12,000، این مشکلی نیست، این اوکیه. ولی منظور اینه که بازار رمزارزها در نهایت نزدیک کفه و داره خودش رو آماده میکنه برای رشد. یعنی ممکنه یکم دیگه بیاد پایین ولی نزدیک کفه و من فکر میکنم که الان توی محدوده جاییه که دیگه قدرت فروشنده ها اونقدر زیاد نیست که بازار رمزارزها دچار افت بشن. اما
صرافی‌های مختلفی که می‌بینیم دارن ورشکست میشن یا در آستانه ورشکستگی‌ان میتونن کاهش بیشتر رو تشدید بکنن و وقتی دیگه حسابی این بازار کاهش پیدا کرد اون وقته که من خودم پرقدرت ورود میکنم و منتظر سودای خوبی از رشد این بازار میشم. اما این نکته هم در نظر بگیرید، آیا الان که بازار همچنان کاهشیه نمیشه سود گرفت از بازار؟ واقعیت اینه که میشه. الان هم میتونید با نوسانگیری سود بگیرید. اگر در مورد نوسانگیری میخواید اطلاعات کسب بکنید حتما وبسایت من رو ببینید. دوستتون دارم، انشالله همیشه همه در کنار هم متحد و پیروز باشیم. خدا نگهدار.